خبرهای خیلی خوب بر کسایی که هولد کردن کریپتو را هست. اگه تو امروز هر قدر پول داری و هولد کردی یا خریدی ارز دیجیتال، یا هم در ضرر است یا هم در فایده است، لطفاً این خبرها را جدی بگی، چون بازار میتونه خیلی زیاد بالا بره و دقیقاً میگم براتون که بازار تا کجا میتونه بالا بره و تا کجا میتونید شما سیف سود بکنین. گفتم اگر شما $10 کریپتو دارین فرق نمیکنه، 1 میلیون 10 میلیون هم دارین فرق نمیکنه. این ویدیو را باید تا آخرش ببینی، چون خبرها خیلی زیاد خوب آمده برای کریپتو و تمام اقتصاد دنیا تغییر خورده است. اولین خبر خوبی است که پوتین از ترامپ تشکر کرده به خاطر بهبود روابط بین این دو کشور. یعنی ترامپ خیلی زیاد کوشش داره که روابط بین امریکا و روسیه بهبود پیدا بکنه و چی فایده برای ما داره برای بازار. در برای ویدیو برای شما میگم. ترامپ در نشست ناتو میگه که روسیه هیچ وقت حمله نمیکنه سر اروپا، کسایی که در ناتو هستن حمله نخواد کرد زمانی که من رئیس جمهور هستم. و پوتین هم تشکری از کی داره؟ از ترامپ داره. پس به این مناسبت که جنگ بین اوکراین و روسیه تمام میشه و نقدینگی بازار خیلی زیاد میشه، یعنی که هم روسا و هم اوکراینیا میتونن که همزمان وارد بازار شون، وارد بازار کریپتو استاک شون. و مثل که بازار نیویورک و بازار نیفام اینان در روسیه بند است، فعلا نمیتونن کار بکنن و تحریم هستن، تیل دیگه فروخته نمیشه و تیل فعلا در اروپا قیمت است. وقتی تحریما گرفته شوه میتونن روسیه باز دوباره به اروپا تیل سودا بکنه و بتونه که پول زیاد وارد و صادر بکنه، هم اقتصاد روسیه بالا بره و هم اقتصاد اروپا پس دوباره جان میگیره و تیل ارزان شوه، مردم پول زیادتر داشته باشن به خاطر خرج کردن، تجارت ها و همه چیز رونق پیدا بکنه و همچنان امریکا بزرگترین نفع از این بهبود روابط بگیره. و هر قدر جنگ داخل منطقه کمتر میشه به ما اندازه بازارها بالاتر میشه و باثبات‌تر میشه، چون مردم دیگه نمیترسه و دوست دارن که سرمایه گذاری بکنن، چون آرام میشن دیگه. فکر گریختن، فکر جنگ اینا نیست و فکر از این نیست که مثلا روسیه بالای اروپا حمله خواهد کرد، مثلا پولند بزنه، آلمان بزنه، دیگه فکر از این نیست و مردم میتونن با خیال راحت سرمایه گذاری بکنن و هر قدر سرمایه گذاری زیاد شه به ما اندازه به خاطر رشد یک کشور مفید و هر قدر یک کشور رشد بکنه، افراد که زندگی میکنن رشد میکنه و افراد رشد بکنن میان سرمایه گذاری میکنن، بخواین نخواین. ولی ما باید باعث یک تیزر قبل باید سرمایه گذاری بکنیم. مثلا ETF های بیت کوین ببینید، پیش از اینکه گپا شوه بلک راک روزانه 639 میلیون، ببینید که هر روز بالاتر از 200 300 میلیون دلار بیت کوین خریده راسته و بزرگترین نفر بلک راک برده است. چرا؟ به خاطر که میفهمه یک روز همه چیز جور میشه و همه چیز خوب میشه و بازار بلند میره. بیا من پیش از اینکه همه در ترس هست بیایم بخونم. زمانی که جنگ بین ایران و بین اسرائیل بود، بلک راک چی کرد؟ فروخت، نه کلش خرید. ولی مردم هم چی میکنن؟ میایم میفروشه. حالا ما دانا هستیم یا اینا دانا هستن، یکی 11 تریلیون دلار زیر دستش هسته و سرمایه گذاری میکنه برای مردم. کدام از این بهتر است؟ کدام از این داناتر است؟ پس اگر میخوای که مثل از اینا پول پیدا بکنی، باید قدم‌های از اینا تعقیب بکنی. تمام داده ها، تمام چیز آنلاین موجود است، میتونی ببینی و از استفاده بکنی. و ETF ایتریومش اگر ببینید 26 جون 5 میلیون دلار 5.9 که 6 میلیون دلار تقریبا میشه خریده، 27 48 میلیون دلار باز دوباره ایتریوم خریده و 24 هم 98 میلیون دلار خریده و بالا هم تاریخ 11 و 12 163 101 میلیون دلار ایتریوم خریده و مجموعاً 5 میلیارد و 500 میلیون دلار ایتریوم خریده بلک راک. و این نشانه‌های از این است که اقتصاد دنیا خوب شده است، جنگا کم شده است. ترامپ هم که فشار آورده بالای جان پاول یا رئیس فدرال رزرو، میگه که اون یک آدم احمق است، یک آدم نادان است، میگه باید از جایش استعفا بده و برای یک نفر دیگه رو برم. چرا یک گپ میزنه؟ به خاطر که ترامپ نمیتونه امر بکنه که فدرال رزرو رئیسش برکنار است، چون یک ارگان خودمختار است و یعنی از دست رئیس جمهور آمریکا نمیه پورا اخراج بکنه. رسانه‌های آمریکا روانش کرد ولی بازم هیچ گپ نشد و همیشه وقت هم تیوی میونه که آدم احمق است، آدم نادان است. میگه ما در وقت بایدن خیلی تورم بلند داشتیم، حالا تورم بلند نداریم. میگه چرا یه آدم نادان اینترست ریت یا نرخ بهره پایین نمیاره؟ میگه میلیاردها دلار در سالهای ما از دست میدیم به خاطر این کار نادانی که انجام میده. یعنی ببین ترامپ همیشه وقت ویدیوی قبلی 6 ماه پیش 7 ماه پیش زمانی که بیت کوین 60000 70000 بود، ما وقتی ویدیو میموندم میگفتم ترامپ وقتی میای یک آدم بزنسمن است و در قصه جنگ یا زیادتر میخواد صلح باشه، اقتصاد رونق پیدا بکنه، خودش در کار ریال استیت است، بچه‌هاش در کار ریال استیت است و فعلا داخل کریپتو آمدن، میخوان اکسچنج یا صرافی ارز دیجیتال بسازن، ولیت ارز دیجیتال بسازن و این کارا را بکنن. پس به این خاطر دوست ندارن که داخل جنگ شون. فرض کو بین ناتو و روسیه جنگ شود، خب کی ضرر میبینه؟ امریکا پولش مصرف میشه، دنیا گد و وقت میشه، مردم کشته میشه، پول مصرف میشه. که از قصه خرید فروش ارزهای دیجیتال و سهام نمیبره، کلگی میفروشن، پولا رو نقد میکنن
و مصرف بکنن، به خاطر که جنگ است، خصوصا امریکا و اروپا. پس اگر جنگ نباشه به نفعشان است. اینا میتونن سرمایه گذاری زیادتر بکنن، خرید فروش زیادتر بکنن، پول زیادتر درآمد داشته باشن. اگر تو ارزهای دیجیتال تا هولد کردی اصلا نفروشی، منتظر باش. اگر در نقص مسی منتظر باش، اگر در فایده مسی به نظر من فعلا منتظر باش. البته نظر شخصی است، ولی منتظر باش. همه داده ها برای بیت کوین ارزهای دیجیتال خوب است، همش خوب است، خبرها خوب است. روسیه و امریکا دوباره روابطشون خوب میشه، اقتصاد در دو کشور بالا میره. و از طرف دیگه نرخ بره فدرال رزرو باید پایین بره و فدرال رزرو گفته اگر اکسپورت و نفهمین آن اگه شوه من نرخ بره پایین میارم. اگر نرخ بره پایین بیاد باور بکنین که بیت کوین ایتیچ جدید میزنه، ایتریوم دنبال میکنه و تمام بازار رشد میکنه. اقتصاد دنیا خوب است، جنگ در حال کم شدن است، جنگ در حال صلح شدن است، مثل ایران و اسرائیل، مثل روسیه و اوکراین هم که در آینده خواهد بود. و هم از این اتفاق میفته و زمانی که اینا اتفاق میفته بیشترین پول وارد بازار میشه و تو یکی از نفرای اگر باشی قبل از این خریده باشی و قبل از این داشته باشی بدون شک زیادترین فایده را تو میکنی. ولی چی میشه بعد از اینکه جنگ خلاص شد، همه چیز اوکی شد، بازارها رفت تاپ شد، بیت کوین $200,000 شد، $150,000 شد، بعدش برید تو سرمایه گذاری بکنی. خب یک سرمایه گذاری احمقانه است که مردم بتونن انجام بده. زمان باید سرمایه گذاری زمانی که بازار سرخ است، زمانی که بازار سرخ است، نه زمانی که بازار تاپ سبز است، اما استا بلند رفته، بیت کوین بلند رفته، کل چیز بلند است، استاک بلند است. و وقت ما تو بریم سرمایه گذاری بکنیم، اما نفر اگه ببینه سگم چقدر احمق آدم‌ها هستن یا که دیگه وقت میخرن ارزهای دیجیتال یا استاک یا هر چیز دیگه. درست از آینده است ولی در کوتاه مدت میتونه که پایین بیاد و ضرر بکنی. و ببینید روز به روز بیت کوین بالانسش داخل صرافی‌ها کم شده راسته. یکی نشانه‌های دیگه است که بازار میتونه که سودی شوه. چرا؟ به خاطر که دانه‌ها کم میشه. هر وقت دانه‌ها کم میشه به معنای است که روند سودی است. مثل از اینجا دانه‌ها هی کم شده راسته و هی روندش سودی شده است. هر قدری کمتر میشه اما قدری سودی تر میشه ارزهای دیجیتال. اگر بریم چند روز پشت سر ببینیم اینجا 2.26 میلیون تاریخ 23 اپریل بوده ولی فعلا چند از 2.05 میلیون 6 لک دانه بیت کوین خارج شده از داخل صرافی ارزهای دیجیتال، یعنی خرید شده. حالا اگه بریم ببینیم اینجا 30 روز گذشته 1,19,000 دانه بیت کوین، 7 روز گذشته 22,000 دانه بیت کوین، در 24 ساعت گذشته 10,000 دانه بیت کوین خارج شده. 10,000 دانه بیت کوین خارج شده. در 30 روز گذشته 1,19,000 دانه بیت کوین خارج شده. چی معنا میده؟ یعنی خریدار رسانی بلاک راک، خریدار فیدلیتی، خریدار است، کوین بیس، خریدار بایننس، خریدار است و کلش میخره خوب که بازار بالا رو و برش ما میفروشه. از این خاطر اگه هولد کردی، اگر ارزهای دیجیتال داری نفروشیشه، نگاهش بکنی و اگر نداری هم امروز میتونی شروع بکنی و بخریشه و امروز بهترین روزایی است که تو میتونی سرمایه گذاری بکنی. اگر نمیفهمی کجا سرمایه گذاری میکنی میتونی داخل صرافی بایننس سرمایه گذاری، یعنی کیو آر کدش هست، میتونی که بری ثبت نام بکنی به شکل رایگان یا هم لینکش در دیسکریپشن هست، میتونی که بری ثبت نام بکنی و از همین روز شروع بکنی ترید داخل ارزهای دیجیتال. اگر میخوای فیوچرز یا بزنی صرافی کیس ایکس و میکسی هست، لینک از اون در پایین هست، میتونی که از اون استفاده بکنی و بهترین وقت گفتم به نظر من به خاطر سرمایه گذاری در ارزهای دیجیتال اینجا هست. و دلتون که میخواین نمیخواین شاید در کوتاه مدت ما بتونیم یک روند نزولی کوتاه مدت داشته باشیم ولی باور بکنین که روند سعودی ما هنوز خلاص نشده و خیلی زیاد بلندتر هم خواهد رفتیم. دانه‌های ایتریوم داخل صرافی ها همچنان پایین شده و ایتریوم فعلا مثل بیت کوین رشد نداره. چارت ایتریوم و بیت کوین ببینین اگرچه که دانه ها از داخل صرافی ها کم شده، مثلا سابق بوده 17.48 میلیون دانه ایتریوم بوده ولی فعلا چقدر است؟ ولی فعلا 14.97 میلیون است. اینجا رو ببینین 17 میلیون و 14 میلیون، تقریبا 3 میلیون دانه بیت کوین زیادتر خارج شده از صرافی ها از تاریخ 10 آگوست 2023، یعنی بلند مدت براتون. ولی روندش سعودی نشده، خارج شده، کم شده ولی سعودی پام نشده و مطمئن هستم که تا چند وقت دیگه یام پام میشه و قیمت‌های را ما خود دیدیم بالاتر از $4,000 آمریکایی و همگیم پولدارتر خواهد شد. و ایتریوم اگه ببین داخل صرافی ها اینجا در 30 روز گذشته 2,71,000 دانه ایتریوم وارد شده، 3,58,160 دانه بیت کوین وارد شده و 24 ساعت گذشته 15,000 دانه بیت کوین. خب دانه‌های ایتریوم بدون شک از دانه‌های بیت کوین که زیادتر است و از این خاطر معاملاتش هم زیادتر میشه و دانه‌های زیادتر میشه، زیادتر داخل میشه و زیادتر خارج میشه. اینجا مثلا ببینید در صرافی بیت فینکس در 30 روز گذشته 6,70,000 دانه ایتریوم خارج شده، در 7 روز گذشته 50,000 دانه ایتریوم، در 24 روز گذشته اینقدر. و داخل صرافی کوین بیس 8,48,000 دانه ایتریوم وارد شده، در 7 روز گذشته 26,000 دانه. ولی مثبت و منفی اگر بکنیم امی اعداد میشه ولی بازم ببینید
روند بلند مدتش همیشه وقت نزولی بوده به خاطر که دانا هی از داخل صرافی‌ها کم شده. من خود مثلا وقتی اتریوم میخرم داخل لجر روانش میکنم، داخل تریزر روانش میکنم، نگاهش نمیکنم داخل صرافی‌ها. برای شما میگم اگر میخواین هولد بکنین بلند مدت حتما داخل لجر یا تریزر برین نگهداری بکنین. لینکش در دیسکریپشن هست، میتونید که بری از اونجا اوردر بکنی از سایت رسمیش و بری استفادهش بکنی. و اینجا روند بیت کوین ببین، روند بیت کوین سعودی است. از اینجا شروع میکنه قیمت رو به بالا، از اینجا رو به بالا و از اینجا رو به بالا. صحیح است مثلا بازار شاید بتونه مثلا یک پایینی بزنن تا این قسمت ها بیاد تا یک خبر بعد مثلا بیا اینجا بازار یک واکنشش آمده، ولی بدون شک از اینجا پس دوباره بالا میره 1,30,000. یعنی این مناطق میبینیم از 1,20,000 و بالا هر دانه هر واحد بیت کوین ما خود دیدیم. اگر شما اینجا ببینید لگای حرکتی که ساخته از اینجا تا اینجا یکی دو تا اینجا 3 دانه مثلا اگر میره حساب که یکی اینجا حساب بکنیم یکی اینجا ای البته لگش بزرگتر است چون خبرهای هیجانی خیلی زیادتر بود چون ترامپ اومد سر چوکیش و اینجا اگر ببینیم برابر است و اگر بیارم اینجا پس دوباره قرار بتم قیمت 1,35,000 نشون اگر بیایم پوینتر به این منطقه نشون بدم قیمت 1,30,000 که 29,000 به من نشون میده. یعنی نشون میده که بازار رو به بالا روان است نه رو به پایین. با روند دراز مدت بیت کوین رو به بالا روان است نه رو به پایین. پس از این خاطر من باید بولش باشم. دامینانسی بیت کوین رو بالا روان است و امیدوار هستم که دامینانسی بیت کوین کمه که بیای پایین به این مناطق که بتونیم اتریوم 4,000 و 5,000 دلاری ما بریم ببینیم بشه که بدون شک منتظر هستیم. و اینجا هم ببینین BTC اتریوم مثلا بیت کوین در مقابل اتریوم روندش نزولی شده. یک انگلف نشان دهنده از این است که روند میتونه تغییر بکنه و از اینجا یک انگلف دیگه هم اینجا بزنیم 30-40% اتریوم میتونه رشد بکنه. یک کندل دیگه مثل ازی بزنیم مثلا اینجا چند درصد پایین آمده 30%. از اینجا پس دوباره بگیریم 30% پایین. اگر 30% پایین بیا اتریوم هم میتونه 30% بالا بره چون 30% پول داخل اتریوم. اگر روند اتریوم رو ببینیم روند اتریوم فعلا که اینجا مثلا من میبینم نزولی است چیز سعودی رو نمیبینم اینجا مثلا ولی روند از اینجا تغییر کرده رئیسته. سقف و کف بلندتر امیدوار هستم بزنه که مثلا اینجا یک سقف یک کف باشه و کف دیگه مثلا اینجا باشه قیمت های 30,000 باشه که کف سوم چهارم مثلا بره بالاتر از 4,000 و 5,000 و این قیمت ها یک اتریوم استارت شوه. و روند اتریوم مثل روند بیت کوین نبوده و انتظار داریم که روند اتریوم بیت کوین باز دوباره شروع شوه و اتریوم رشد بکنه مثل بیت کوین که همه گیره پولدار بکنه. و هر زمانی که اتریوم رشد میکنه تمام آلت کوین ها رو که خود میبره. یعنی هر آلت کوینی که داری نگاهش بکنی اتریوم رشد کنه و هم رشد میکنه. هر آلت کوینی را که بخری اتریوم رشد بکنه و هم رشد میکنه. پس همگی وابسته به اتریوم است. البته آلت کوین ها ولی بیت کوین خودش شخصی بر از خودش کار خود میکنه. پس آخرین گپ برای شما این است که تاریخ امروز 28 جون است. آخرین گپ میخوایم براتون بگم لطفاً ارزهای دیجیتال خود سودا نکنین. اگر هم میخواین سودا بکنین باید معلومات خیلی کافی داشته باشین و خیلی مطمئن باشین که بازار پایین میره و بعدش سودا بکنین. در غیر صورت هولدش بکنین زیادتر بخرین و آینده درخشان است و همگی پولدار میشه. شاد و خرم سر حال باشین. الله حافظ و نگهدار همه شما.